خب مقدار 2 گیلاس مندازیم. خب ایره فقط مدت 2 ساعت امرای آب گرم تر میکنیم و بعدا در دیگه بخار جوش میدیم. مدت 2 ساعت از نخود ما گذشت، نخود تر شده و حال آماده جوش دادن است. خب ویدیو را تا آخر با ما همراه باشین. به قدر ضرورت آب گرم اضافه میکنیم. مقدار 3 قاشق نمک اضافه میکنیم و 1 قاشق پولی، به خاطر که این باعث میشه که این نخودهای ما خوب کلان کلان مشروبه. خب ما در بونن میگذاریم 30 دقیقه. دوستای نازنین، شورنخود و کچالو آماده شده، آماده صرف هستن. امیدوار هستم که شما هم در خانه هایتان ای را تهیه کنین و ازش لذت ببرین. دوستای عزیز، یک چیز دیگر را باید یادآور شوم که لطفاً ویدیوهای مرا در چینل یوتیوب سابسکرایب و لایک کنین، در فیسبوک همچنان شیر کنین. دیگه ممنون هستم که مرا همراهی میکنین با تمام ویدیوهایم. یک جهان سپاس. خدا نگهدار.